سلام خانمای عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بابت ویدیو قبلی که کیف رنگی کمونی بود خیلی خوشحالم که انقدر بازخوردش خوب بوده، انقدر آموزش رو دوست داشتین. نسبت به استقبالتون خیلی خیلی ممنونم. کامنت هایی که گذاشتین همه رو جواب دادم، همشون خیلی خوشحالم کرد. امیدوارم که توی آموزش های بعدی هم همینقدر موفق باشم. ممنون میشم که اگر آموزش رو دوست داشتین، ویدیویی رو دوست داشتین، برای دوستانتون ارسال کنید، برام لایک بذارید، کامنت بذارید. خیلی ممنون میشم ازتون. امروز اومدم با یه آموزش کوچولوی جذاب که خیلی خوشگله و این روزا خیلی ترند شده، ولی آموزش فارسی به زبان فارسیش رو خودم پیدا نکردم، براتون ترجمه کردم و اومدم که بهتون آموزش بدم. البته شاید هم باشه جایی، ولی خب من که ندیدم، خودم دنبالش بودم پیدا نکردم. یکی از این چجوری بهتون بگم، به زبان انگلیسی بهش میگن چارم، فارسیش میشه آویزه، کیف، گوشی یا هر چیز دیگه که بخواد، یا حتی جاکلیدی. مدل مختلف داره. من امروز میخوام مدل حلزونیشو بهتون نشون بدم، یعنی یادتون بدم. فکر میکنم بهش میگن حلزونی، حالا اسم دقیقشو در میارم و روی آموزش میذارم حتما. بریم برای آموزشش. برای آموزش این جاکلیدی یا چارم یا همون آویزمون باید 2 تا تیکه گرد اینجوری ما ببافیم. این 2 تا تیکه که میخوایم ببافیم با یه حلقه جادویی تشکیل میشه. میتونید با کانوا ببافید، میتونید با نخ مکرومه کتان خیلی ظریف بافت بزنید، مثل این نخ ها. ببینید اینا هم خیلی خوب و ظریفه. اینا میتونید با اینا هم بافت بزنید. مهم اینه که نختون ایستایی داشته باشه که کارتون آخر کار وقتی که میخواین استفادهش کنین شلوول نباشه. خب و اینکه من الان دارم با نخ رافیا میبافمش، خودم دوست داشتم با نخ رافیا باشه، به نظرم شیک‌تره. با قلاب تولیپ میبافم که شماره‌اش هم این خیلی قدیمیه، شماره نداره، ولی خب نسبت به این یکی که دارم این شماره 3.5 نسبت به این که دارم. ببینید این کوچیک‌تره، منم ترجیح دادم با این ببافم. رافیام هم یکم ظریف‌تره، به خاطر همین دیدم با این بهتره. خب بعد از اینکه حلقه جادوییمون رو زدیم، شروع می‌کنیم پای کوتاه بافت زدن. 7 تا پای کوتاه بعد داخل حلقه جادوییمون ببافیم. یکم جمعش میکنیم به این صورت. پنج، 6. یکم جمعش میکنم. خیلی آروم باید این کار انجام بدین چون نخ رافیا زود میپکن، پاره میشن. خب اینم 7می. حالا یه کوچولو میکشمش. بعد از اینکه جمع شد، توی اولین پایه‌ای که بافت زده بودیم قلابمو میبرم و از روی نخی که روی قلابم رد میکنم، یعنی در واقع بست میزنم. بعدش 2 تا زنجیره میزنم و شروع میکنم توی هر پایه‌ای که دارم یک پایه بلند میبافم. و چون کلا این کار ظریفیه، من پایه بلندامو خیلی کوچولوتر از پایه بلندای عادی میبافم. پس شد توی هر پایه 3 تا پایه بلند، 1 2 3، که در واقع در انتهای کارمون میشه 21 پایه بلند. حلقه اول رو، دایره اول رو که بافتید، نخش رو میبرید و توی کارتون میبرید. دایره دوم که میخواید ببافید دیگه، بعد از اینکه بست زدید و کارتون تموم شد، نخ رو نمیبریم، بخاطر که با نخ کار داریم. در واقع ادامه بافتمون هستش. پس توی هر پایه 3 تا پایه بلند میبافیم و در آخر 21 پایه بلند داریم. خب ببینید 21 پایه‌مو من بافت زدم. حالا قلابمو میبرم توی این پایه اولی که زنجیره دومی که زده بودم، از زیرش رد میکنم و میارم از داخل نخی که روی قلابم هست ردش میکنم، در واقع بست میزنم. حالا میریم برای اتصال دادن این دوتا به هم دیگه. اندازه‌شون هم تقریبا اندازه همه. اجازه بدید من این نخو ببرم تو کار. خب ببینید الان بعد از اینکه این دایره دوم من بافته شد، 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. این یکی رو میگیرم دستم و حالا هر جای از هر کدوم از پایه هایی که اینجا هستن قلابمو میبرم، مثلا توی این پایه در میارم، میندازم دور نخ در میارم و از روی نخی هم که روی قلاب، از داخل نخی هم که روی قلابمه رد میکنم. یه جوری حالت همون بستن میشه. بعد از اینکه این کارو انجام میدیم، 3 تا پایه روی زنجیره هامون میبافیم. پس اولین پای کوتاه هم روی پایه اول میزنم، روی لبه بیرونیش هم میبافم. دقت کنید ببینید هر کدوم از زنجیره های ما 2 تا لبه دارن دیگه. اون لبه که سمت خودمه نه، روی لبه بیرونی. اینم پایه دوم
و پایه سوم. یه نکته که داره باید دقت کنید، ببینید الان من از اینجا اتصال دادم اومدم به این سمت، ببینید به اینجا اتصال انجام نمیدید، در واقع ببینید یه جوری کار میچرخه، یعنی تو همون راستایی که بوده قرار نیست ما اتصال بدیم به اینجا، این کارمون رو اینجوری برمیگردونیم و توی این پایه‌ای که کنارش هست، ببینید این پایه، توی این پایه اتصالمو انجام میدم. این قسمت به این صورت در میاد. خب الان که کارو برگردوندیم یکم نخمون میکشم که آزادتر بشه. اینجا روی این اولی یه بست میزنم، باز از کجا؟ از لبه بیرونی یه بست میزنم، روی دومی 3 تا پای کوتاه میبافم. کلا بافتمون همش روی لبه بیرونیه. این 3 تا پای کوتاه من، حالا روی سومی هم یک بست میزنم به این صورت و از همین و دوباره ببینید کارمو دیگه اینجا دوباره اتصال نمیدم، کارمو اینجوری میچرخونم و اتصالمو میبرم اینجا انجام میدم، به این صورت میشه. ببینید خب بریم برای رد بعدی. روی اولی بست میزنم، اولی میشه همین، ببینید این اولیمه، روی اولی بست میزنم. حالا اون جاهایی که رج قبلمون پای کوتاه بافته بودیم 3 تا پای کوتاهمون رو میبافیم همونطور که گفتم تو لبه بیرونی، رو هر کدوم از این پای کوتاه رج قبلمون که همش توی یه پایه بود الان جدا جدا رو هر کدومش یک پای کوتاه میبافیم. دوباره به آخری که میرسیم آخری رو یک بست میزنیم، اتصال میدیم به این صورت. دوباره کارمو برمیگردونم، ببینید مرتب این کار یا این سمتم برش میگردونم یا این سمت که بافته میشه برمیگردونم. خب دوباره اینجا پایه اولیمو که اینجا باشه یک بست میزنم، بعد یک پای کوتاه روی یکی از پایه هام، بعدش 3 تا پای کوتاه تو پایه وسطی یا همین پایه‌ای که داریم، 1 2 تا و 3 تا. دوباره یک پای کوتاه تو پایه بعدی، توی آخری هم بست میزنم، این آخریه و اتصال میدم. دوباره کارمو برمیگردونم به این صورت، ببینید به این شکل بعد قرار در بیاد، حالا یا به این شکل فرق نمیکنه. خب برای رج بعدیمون یک بست میزنیم، اولی رو همونطور که کارو برگردوندیم اولی رو که این باشه یک بست میزنیم به این صورت، بعدش 5 تا پای کوتاه میبافیم، 1 2 تا 3 تا 4 تا و 5 تا. توی آخری یک بست میزنیم، دوباره وصل میکنیم به این پایه به این صورت. حالا باز کارمو برمیگردونم، همین کار رو که الان انجام دادیم یعنی بست 5 تا پای کوتاه بست، این کار رو تکرار میکنیم تا رج 25. ما الان رج چندم بودیم؟ رج 5 بودیم. از رج 5 تا رج 25 یعنی در واقع 20 رج این کار رو تکرار میکنیم. دوستان عزیز ببینید من 20 رج رو که بهتون گفتم از رج 5 تا رج 25 رو براتون پایه زدم، بافت زدم، همونطور که میبینید 20 رج بافته شد، در حالت و شکل خودش رو میگیره. خیلی قشنگ شد، خودم خیلی خوشم اومده و عاشق این مدل شدم. به عنوان آویزی که واقعا چیز قشنگه، حتی برای جا کلیدی خودش به تنهایی میتونه یه چیز پردرآمد و پرفروش باشه. خب الان میریم برای رج 26. برای رج 26 بست اولمون رو میزنیم، این اولی طبق همین این رجایی که گفتیم اولی بسته، بعدش 2 تا پای کوتاه میزنیم، 1 و 2 تا، بعد 3 تا پایه رو توی 1 میبافیم، یعنی توی این 3 تا پایه میبافیم، 1 2 و 3. یکم میکشیمش که جمع بشه، بعد دوباره 2 تا پای کوتاه، این یه دونه
اینم یکی دیگه. بعد بست میزنیم، اتصال انجام میدیم و کارمون رو برمیگردونیم. حالا از رج 27 تا رج 37 این که بهتون میگم انجام میدید. اینا رو یادداشت کنین که یادتون نره. از رج 27 تا رج 37 همونطور که بهتون میگم، اول بست، این اولی، بعدش 7 تا پایه کوتاه جدا جدا، یعنی تو هر پایه یکی یکی جدا میبافیم. یکی، دو تا، سه، چهار، پنج، شش و 7. بعدش بست میزنیم. بعد از بست هم اتصالمون رو انجام میدیم و کار رو برمیگردونیم. پس این شد رج 27. حالا تا رج 37 همین مدل رو بافت میزنیم. حواستون باشه که باید بشمارید رج ها رو. دوستان ببینید همونطور که توی تصویر دارید میبینید، من از رج 27 تا رج 37 رو همونجور که بهتون گفتم با 7 پایه کوتاه بافتم. حالا برای رج 38 میریم. برای رج 38 اولی رو که بست میزنیم، این اولی، بعدش 3 تا پایه کوتاه میبافیم. یکی، دو تا و 3 تا. حالا 3 تا پایه توی یک پایه میبافیم. 1، 2 و 3. 3 تا پایه توی یکی، دوباره 3 تا پایه کوتاه. 1، 2 و 3. آخری رو هم بست میزنیم، بعد اتصال میدیم به این سمت کارم. حالا کار رو میچرخونیم. خب ببینید الان میشه رج 39 هم دیگه. اینجا که الان میخوایم ببافیم رج 39. 39، 40، 41، 42، یعنی این 4 رج رو اینجوری که بهتون میگم ببافید. اول بست میزنیم، این یک بست، بعدش 9 تا پایه کوتاه. 2، 3، 6، 7، 8 و 9. آخری رو هم بست میزنید، اتصال رو انجام میدید و برمیگردونید. پس الان این رج 39 بود، 40، 41 و 42. 3 تا رج دیگر رو به این شکل میبافیم و برمیگردیم. خانمای عزیز ببینید این من تا رج 42 بافتم، بافت زدم و تمام شد کار بافت این حالت صدف دریایی که هستش به این صورته. حالا این گوشه‌ای که هنوز نخمو نبریدم رو میتونم با چند تا زنجیر زدن تبدیلش کنم به یک آویزه، حالا کیف، موبایل، جا کلیدی، هر چیزی. ببین من انقدر زنجیر زدم، حالا همینجا اتصالش رو انجام میدم، یک زنجیره میزنم و نخم رو میکشم، میبرمش، اینو دیگه میبرمش توی بافتم، کوچولو کوچولو میبرم اینجوری توی بافتم که مشخص نباشه، بعدم پنهانش میکنم. به این صورت امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. لایک یادتون نره. ممنون از کامنت های قشنگی که برام میذارید.